قدرت‌الله کلانов آموزگار جوان همراه دانشجویان لیسه تکنیکی با اختراع و از نوسازی تجهیزات حرارتی مشغول میباشد. فراگیری شماره زیاد جوانان در لیسه کسبی تکنیکی شهر ترسوزاده از آن شهادت می‌دهد که جوان و نورسان امروز برای صاحب کسب شدن میل و رغبت زیاد پیدا کردند. اگر شماره ختماندگان لیسه در سال خونش پیشین 150 نفر را تشکیل میداد، این نشانداد امسال به 205 نفر رسیده است. ما محفل‌ها تشکیل کرده ایستادیم و از روی محفل‌ها کار برده ایستادیم. چقدر که می‌بینید من در اینجا یکی از محصول دستی استعدادکارای جوانی که در اینجا گذاشته شده است. عقاب اگر کنسترکسیون تکنولوژی کارکرد عقاب اگر نگریم در اینجا همه چیزهایی که استفاده برده شده است برای کارکرد این فقط از چیزهای آهنپاره گرفته شده است. یک چند موادایی که اینجا استفاده بردن قاشق‌های متالین، فلزین، سیم‌های ششم پولادین، بعد از ورقه‌های تنوکی غوثی‌شان 2 میلیمتر هستند از اینجا با شکل‌های خرد سکونجه‌های معده بریده شده با یکدیگرش با جریان کفشر پیوند کرده شده است. همه چیزی که در اینجا حاضر تمام همین کنسترکسیون ساخته شده است، همه اینها از آهنپاره ساخته شده است. کالج متالورژی شهر ترسوزاده یکی از مؤسسه کهنه‌ترین در مملکت به حساب می‌رود. آن سال 1978 در زمینه آماده کردن متخصصان برای کارخانه واحد دولتی شرکت آلومینی تاجیک تأسیس یافته است. این درگاه تعلیمی در مدت فعالیت 30 ساله خود اکثر کارخانه‌های صنعتی جمهوری را با متخصصان صاحب کسب تامین نموده است. تحصیل دانشجویان همه شرایط‌ها مهیا کرده شدگی، صنفخانه‌ها تجهیزات کرده شدگی، کارهای آزمایشی، کارهای عملی گذرانده می شود، کارهای آزمایشی در شرکت آلومینی تاجیک گذرانده می شود. آموزش کسب و هنر برای جوانان نه تنها برای دریافت جای کار بلکه برای زندگی هر روزه به کار می رود. از این خاطر مؤسسه‌های تعلیمی کسبی تکنیکی کشور واسطه خوب برای صاحب اختصاص گردن نسل جوان می باشد.